او این آیه متبرکه، این آیه کلام مقدس رحمانی را بالای تمام خلق مخلوقاتش، یعنی در زیر کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، در سایه کلمه گواهی و شهادت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، گویا دیگر همه کلمات منشأش، سبب ثوابش، سبب اجرش، سبب رضا و رحمت بنده، سبب هدایت و استقامت بنده، سبب قبولیت درگاه خداوندی، سبب رضا و رحمت خداوندی، سبب حیات جاودانه دار آخرت، دار بهشت و ناز نعیم بهشت مشرف گردیدن، همه در این دو کلمه. برای همین حضرت خداوند این آیت را در زیر این آیت که تفسیر حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم و مفسران اهل سنت و جماعت بران قرار دادند که مراد از این کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، یعنی همه بندگی ها، همه طاعت ها، همه عبادت ها، از فرائض و واجبات، از سنن مستحبات، همه پرهیزگاری ها، همه اجتناب گناه و گناهگاری ها، همه اجتناب معصیت و نافرمانی ها، همه اجتناب قول و فعل غیر مرضیه، فعل و قولی که در او رضای خدا نیست، در او رحمت خدا نیست، در او خوشنودی خداوند جل جلاله نیست، همه به این کلمه پاک مقید می باشد و هر یک انسان آن مقداری که به این کلمه پابند می باشد، آن مقداری که به این کلمه در تکرار می باشد، آن مقداری که در این کلمه پیرو می باشد، آن مقداری که در این کلمه در عمل می باشد، ایمان او همون مقدار می باشد، ایمان او همون مقدار می باشد، رحمت خداوند از جانب خداوند به او همون مقداری که بلا اله الا الله محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله تعلقت دارد، به همون مقدار رحمت خدا او را سزاوار می شود، و همون مقدار در درگاه خداوند قربت و رحمت از درگاه خداوند حاصل میکنه. همین مضمون است که صحابگان کبار رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چون در حیات آنها و تاریخ زیست زندگانی آنها که به بعض روایت 114,000 118,000 120,000 بعض علما و دانشمندان تا 150,000 صحابی را شمار کردند، بعضی صحابه ها یک آیت قرآن می دانستند، یا بعضی صحابه ها بعضش یک حدیث از حضرت محمد صلی الله علیه و سلم تعلیم گرفته بودند، بعضی با یک حدیث هم تعلیم گرفتن، فرصت نیافتند، لکن خداوند بالای جامعه صحابگان کبار رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چندین جای قرآن با آیت قرآن و حکم حضرت خداوندی رضی الله عنهم و رضوا عنه قرار داد. همین از گوشه لا اله الا الله محمد رسول الله، همین از گوشه پیروی و سیراب گردیدن و در عمل و در استقامت شرع شریف محمد آمدن، از گوشه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله برقرار گردید. برای همین نزد اهل شریعت ها تمام شریعت های انبیا و مرسلین، از ابوالبشر سپهسالار پیغمبران حضرت بابای آدم پدرکلانمان علیه السلام سرکرده تا حضرت محمد علیه السلام، بهترین کلمه، خوبترین کلمه، خوشترین کلمه، سعادتمندترین کلمه، پر اجرترین کلمه، پر ثوابترین کلمه، حتی در حدیث حضرت محمد صلی الله علیه وسلم که حضرت محدث امام محی سنه روایت کرده است، حتی در حدیث قدسی هم از حضرت خداوند روایت آمده است، حضرت خداوند گفته است، حضرت خداوند در حدیثی که حضرت امام محسن روایت کرده است، حضرت موسی کلیم با خداوند سخن گفت، سخنگویی کرد، خدایا گفت پروردگارا علمنی، من تعلیم کن، یک چیز تعلیم کن، یک کلمه یا ذکر یا یاد خود من تعلیم کن که از همه بالا و بلند باشد، از همه بالا و بلند باشد. حضرت خداوند حضرت موسی کلیم چه فرمان کرد؟ گفت که
لا اله الا الله. حضرت موسی را فرمان شد که بگو لا اله الا الله. حضرت موسی علیه السلام گفت خداوندا من چیزی از تو طلب کردم، یک ذکر، یک اجر کلمه و ثواب در چیزی که مخصوص به من باشه، در 18,000 عالم، در زمین ها و آسمان ها از او بالا و بلندتر نباشد. حضرت خداوند موسی کلمه خطاب کردن، گفتن این موسی لو وضع سبع السماوات والارضون، اگر 7 آسمان و 7 زمین ها را وصل کرده شود، مانده شود بالای یک پله ترازو، بالای یک پله ترازو، و آن چیزی که در 7 زمین و آسمان عمارت و مصنوعات و ساختمان است، همه اینها را بالای پله ترازو مانده شود و بالای پله دیگر لا اله الا الله و محمد رسول الله را مانده شود، لرجح لا اله الا الله. هر آینه لا اله الا الله از همه این، از 18,000 عالم، از عالم ها و وجود و ساختمان ها و تمام عمارت ها و مصنوعات زمین ها و آسمان ها و بین آنها، هر آینه وزنی‌تر، خوبتر، محبوبتر نزد خدا، در ثواب و اجر برای بنده زیادتر و خوبتر کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. همه فرایض قرآنی که بعضی ها از 40 تا متفق علی تا 80 تا مختلف علی که اختلاف کرده شده بر آنها، و بعضی ها از اینها هم زیادتر شمار کردن تا 100-120 فرایض آیات قرآنی، چون در قرآن فرمان خداوند، فرمان حضرت خداوند 89 آیت قرآن به یک روایت یا ایها الذین آمنو آمده است. اگر هر یک کلام یک فرد را اثبات کند 89 فریضه، و 90 استعیذ بالله ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما. همین آیت قطعی 90 آیت خاتمه می شود. اگر یک فرضی را اثبات کنند 90 فرض، اگر 2 فرضی را اثبات کنند 180 فرض، از این زیاده باشد زیاده. همه همین منشأش، ابتداش، ثوابش، اجرش، سرشویش، فرضیتش، ثبوتش بلا اله الا الله محمد رسول الله. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. از زمان ابوالبشر لا اله الا الله تا زمان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم، در زمان تمام پیغمبران علیهم السلام لا اله الا الله. لکن برای حرمت، برای استواری ایمان و ثبوت ایمان که به یک پیغمبر خدا اگر کسی ایمان نداشته باشد، ایمان او در نزد شریعت خداوندی، در نزد دین مبین اسلام معتبر و مقبول نیست، اعتبار کرده نشده است. برای همین در زمان هر پیغمبر نام همو پیغمبر به نام حضرت خداوند و به اثبات وحدت وجود وصل میکنند. در بابای آدم از زمانش 950 سال عمر مبارکش و 900 سال یا زیادتر پیغمبریش لا اله الا الله آدم و صفی الله موصوف بود. برای همین در نزد اهل عقیده، در نزد اهل سنت و جماعت، در نزد جامعه بشریت مسلمان و مسلمان دین و اهل شریعت اسلام که رو به قبله میگردیم، کسی طرف قبله مسلمانان میگرده و قبله را قبله میدانه، لا یصح الایمان بقول لا اله الا الله حتی یقول محمد رسول الله. این عقیده ایمان، این اعتقادی درون قلبی صحیح نمی شود ایمان به لا اله الا الله حتی که میگوید بنده محمد رسول الله، محمد رسول الله. انا برای همین در زمان هر پیغمبر، برای همین حضرت خداوند 10 ها و 100 ها آیه قرآن طبق گوناگون، طبق بیانات حضرت خداوند استعیذ بالله لا نفرق بین احد من رسله، تفریق نمی اندازیم، جدا نمی کنیم، فرق نمیدیم بین یگان از پیغمبران خداوند جل جلاله. حتی در بعض آیات خداوند فرمان آورده است که به ملائکه من، به پیغمبران من، به کتابهای من در چندین آیه قرآنی آمده فریضه ایمان آوردن. خاتمه سوره بقره 2 آیت بهترین آیات قرآن،
دو آیتی که بهترین آیات های قرآن به یک روایت که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم گفت کسی در شب خواند این دو آیت را، یعنی خواتیم سوره مبارکه بقره را، این دو آیت را در شب خواند تا به روز در حفظ حمایه خدا، اگر در روز خواند در بامداد تا شام تاریک در حفظ حمایه و پناه عصمت خدا. برای چی؟ برای این دو آیت متضمن متلبس در برگرنده ایمان به خدا، به پیغمبران خدا، به کتابهای خدا، به ملائکه خدا. لا نفرق بین احد من رسله، جدا نمیکنیم و پریشانی و پراکندگی نمی اندازیم بین یکی از پیغمبران حضرت خداوند جل جلاله. برای همین ما و شما و پیغمبر آخر زمان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امت هستیم، ایمان داریم و تا زمان ابوالبشر حضرت آدم علیه السلام هر مقدار پیغمبری که گذشته است به همه ایمان آوردن و همه را معتقد بنده خدا و نماینده خدا و نبی و رسول خدا یا نبی یا رسول خدا معتقد بودن. این فریضه ایمانی، فریضه قرآنی می باشد. انا برای همین بهترین کلمه، پر اجر و پر ثواب ترین کلمه ای که خداوند رضایت و خوشنودیش بالای بنده، کلمه ای که حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفت با این کلمه آدم اهل بهشت در حیات دنیاش. من قال لا اله الا الله دخل الجنه، کسی لا اله الا الله گفت داخل بهشت. حاجت برای اون کسی پایدیوار، برای پل مال پاره خاطر انداز با قوت توانای منصبدار دیگری نه. لا اله الا الله محمد رسول الله کلمات گفت داخل بهشت و فعل مشک ایستاده است. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم در حال حیاتشان دهانه صدهانه تقریبا هزارها اشخاص را از ملت و مردم عرب و غیر عرب از عجمها بشارت به بهشت داد، چون آنها لا اله الا الله و محمد رسول الله را از درون قلب زبان آوردن پیش پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم. چون آنها لا اله الا الله و محمد رسول الله به اعتقاد و اخلاص و صدق صفای قلبی به زبان تلفظ کردند. حضرت پیغمبر به چندین ها اشارت کرد که من شاء ان ینظر الی احد من اهل الجنه فلینظر الی هذا. به علم پیغمبری دید که کلمه را گفتنش، دین و شریعت ایمان قبول کردنش از درون دل است. نوک زبان خطی نیست، در دل فکر خطای فساد، شک، شبهه، نارضایت، ناخشنودی از خدا یا از دین و شریعت خدا. برای همین هر وقت بنده باید در حالتی که در حبس ای، در زندانی ای، در بیماری ای، در سختی ای، در دشواری ای، در گرسنگی ای، در لیچی و کلیچی و تنهایی و غم و غصه و گرفتاری ای، هر کجای باشد بنده رضایت و معیت خدا را بلا اله الا الله و محمد رسول الله بایستا به دست بیارد، بایستا رضا و رحمت خدا را تسلیم باشد. برای همین مضمون چون در صحابگان کبار حضرت خداوند آیات متبرکه قرآنی آورد رضی الله عنهم و در خاتمه آیت و رضوا عنه آورد. اول کو از همه رضای خداوند مهمتر و ضرورتر برای بنده را بهشت شدنش، برای بنده را مؤمن و مؤمنه و مسلم و مسلمه شدنش. لکن در آخر آیت و رضوا عنه، آنان نیز از خدای خویش رضا بودند. بلا و غمها و شکنجه ها و محنت هایی که بر پیغمبران علیهم السلام آمد، بر اهل پیغمبران علیهم السلام آمد. حضرت ابوالبشر آدم علیه السلام شخصیت با خدا گپ میزد، شخصیتی که به یک روایت با گوشی سر سبحان الله الحمدلله الله اکبری ملائکه ها را میشنید. طبق آیت قرآن ذکر ملائکه های هفت آسمان به یک روایت میشنید. پسرش پسر دیگرش قتل کرد، قابل حابیل قتل کرد. این مصیبت اندک این کار بازی است. در این مصیبت صبر کردن بگو، در این مصیبت طاقت فرسایی کردن بگو، در این مصیبت تکیه به سوی خدا، تکیه به سوی حضرت خداوند جل جلاله و قضا و قدر خداوند تسلیمات دادن بگو.
کسی که با خدا سخن گفته، کسی که تسبیح ملائکه را با گوش سر شنیده، کسی که سردفتر پیغمبران قرار گرفته، کسی که جسد و تربت مبارکه او را حضرت خداوند جل جلاله گفته انی خمرت طینة آدم بیده، من خمیر بابای آدم، لای بابای آدم به دست خود شوریدم. همه مخلوق موجود از ید قدرت حضرت خداوند. این تشریف است، بزرگ داشت کردن نسل آدمیزاد و ابوالبشر آدم علیه السلام است. ملائکه را چنین نگفته، ملک مقرب را چنین نگفته، پادشاه جهانگیر را چنین نگفته، اسکندر زمان را چنین نگفته، لکن بابای آدم گفته ان خمرت طینة آدم بیده، من خمیر کردم، لای کردم. خمیر کلمه عربیه، کلمه فارسی نیست. تنور کلمه عربیه، کلمه قرآنیه، کلمه فارسی نیست. من طینة آدم، لای و خمیر بابای آدم به دست خود شوریدم. همه مخلوقات اید قدرت خدا از دست صانع یکه و یگانه پیدایشش، لکن این برای تشریف بزرگ داشت که از همه مخلوقات و موجودات، حتی ملائکه مقربین جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل علیه السلام این تشریفات بالاش آمده. انا فرزند بابای آدم، انا تشریفات حضرت خداوند بالای نسل آدمیزاد. بهترین مخلوق، خوبترین مخلوق، زیباترین مخلوق. حتی با بعض روایت تمام مخلوقات و موجودات را خداوند به ید قدرتش در خدمت فرزند ابوالبشر حضرت بابای آدم علیه السلام عنایت کرده. انا با وجود این قدر تشریفات، با وجود این قدر تکریمات، استعیذ بالله، ولقد کرمنا بنی آدم، بابای آدم که این پیغمبر اولین، پدری تمام پیغمبران، در حرمت فرزندای بابای آدم حضرت خداوند چنین آیت فرستاد ولقد کرمنا بنی آدم. هر آینه به تحقیق، هر آینه به تحقیق، لام تأکید، قد تأکید در کلام عرب حکم معنای قسم داره. گویا خداوند دو بار قسم یادآور شده است که ما به تحقیق فرزندای بابای آدم مکرم گردانیدیم. ولقد کرمنا بنی آدم، فرزندای آدم، پسرای دخترای، مردای زنای، مسلمانای دیندارای بدینای، فرقی نداره، یهودای نصرانیتای، مشرکینای، منکرینای، دهریینای، همه فرزندان بابای آدم ما تکریم کردیم. مفسرین اعلام این آیت مخصوص با مؤمنین و مؤمنات، مسلمین و مسلمات نگردانده است. گفتن از تکریمات خداوند همه نسل آدمیزاد در شانه ارکان، در پشت کمر پدرش، ای اونجا دایم در پشت پدرش گشت است، ای بابا و بابا و بابا کلانش آمده گشت است. ای اونجا خداوند کرده باشه که به نکاح صحیح مسلمانی یا غیر نکاح به شکم مادر گذشته، در رحم مادر، جسدی مادر یک، شکم مادر دو، بچه‌دان سه، پرده که بالای کودک کشیده می شود برای تربیه و کمالات او، 4 تاریکی و 4 پرده و 4 خلقت، 4 طبق طبق، طبقا عن طبق، طبق طبق، زینه به زینه ما شما را آفریدیم به ید قدرت و علم حکمتمان. در شکم مادر، در پشت پدر پیاده نبود، در شکم مادر پیاده نبود، چون به دنیا آمد به بغل مادر، در پشت کتفای پدر، تا آنکه راه رفتن و راه رفتن آموخت. بعد او با خداوند عرابه و کلیسکه و ولسپید و مپید و متسیکل و متار و رولکه و با اینی جیپ و مرسدس و پرادا و با اینی کشتی های آسمونگرد و همش در تایپای فرزند آدم. گفته است یک شکست تو امریکایی، تو خیتایی، تو لایقت نداری در این کشتی من سوار شه. خدا گفت نگفت، معاذ الله. این تربیه رو بی، مهربانی رو بی، ارحم الراحمین رو بی. ما یا بچه خودمونه، برادر خودمونه، فرزند خودمونه، اهل ده دیار ملت دین خودمونه، اندک گناه در سر مو گناه در بخشیده نمیتونیم، عوکه نمیتونیم. این خداوند بخشی شوی، این خداوند رحمت شوی. نگفت مسلمان نیستی، در یک کشتی هواپیمای من سوار نشه، در یک کشتی در آب میگشتگی و در خاک سر میکردگی من سوار نشه. این مرحمت، این کرم خداوند، لطف و مهربانی خداوند بالای نسل آدمیزاد، بالای همه فرزندان بابای آدمیزاد. این شکرگزاری کردن در کار.
پدرها و باباهای ما بعضی ها از اینجا تا وطنهای کیستانی 3 شبانه 3 روز 50 80 100 کیلو برده پشت پیاده، پای پیاده، تک به تک درخت، تک به لب به لبی آب و چشمه. حاضی مرده کمیجه میشینه در کار شوه انشالله 6 ساعت در امریکا میفراید 8000 کیلومتر یا 10000 کیلومتر کانتیننت، یک قطعه به قطعه دیگر، یک منطقه به یک منطقه دیگر که 1000 سال شاید شخصی رفتگی نبود. علم خداوند، مرحمت خداوند، لطف خداوند بالای فرزندان بابای آدم. از کسی نپرسید، کسی را نگفت بیا امام بیار با کشتی من سوار شد، بس عملیات من سوار شد، به این مصنوعات و مخلوق من سوار شد. در دنیا چیزی نیست که کسی پیدا کرده باشه جز خالق یکه و یگانه. خداوند در خالقیت یکه و یگانه است، غیر خدا یگان کس عالی یا سری سوزن یا سری مو پیدا کرده است نکرده چیزی. هر چیزی هست از همین زمین و آسمان پیدا کردین، مصنوعات کردین، چیزی مالی تیار. دست پاچه که تیار جمع کرد دختر شد، شیده است ماشین، شیده است تنکه، شیده است پوشکه، شیده است عملیات، شیده است رکیته، چیزی تیاره، مادیاتش تیار. همه چیز که خدا به قرآن گفته خبر داده به دین ها و شریعت ها. از حضرت بابای آدم تا حضرت نوح نبی الله، نوح رسول الله، مصیبت کمکک پسرش کشتن، یک غم و غصه حضرت نوح پسرشون ایمان نآوردند. 950 سال نبوت رسالت حضرت نوح علیه السلام قبول نکردند. حضرت نوح نبی الله با قصه قرآن پیش خدا گریه کرد، پیش خدا زاره کرد خدایا تو وعده کرده، وعده تو حق است، تو گفتی من ترا و اهلی ترا نجات میدم، پسرم کنعان هلاک میشود. گفت این اهلی تو نیست، ای نوحی اهلی تو نیست، چون لا اله الا الله نگفت، چون لا اله الا الله نوح نبی الله نگفت. پسر نوح روز چند با بدان بنشست و نبوتش گم گشت. با بدان بنشست، با بدسگالان و بداخلاقان رفتار کرد، دعوت خدا و رسول خدا، دعوت پدر قبلگاهشان قبول نکردند. حضرت نوح استغفار و توبه کردند و سوی خدا بازگشت کردند که خدایا پروردگارا خطا کردم. حتی در قصه ها آمده است که فرمان آمد که نوح اگر دوم بار طلب کنی ای دفتر پیغمبران خط زده شدن از ممکنه که اهل تو نیست، این خانواده تو نیست، این فرزند تو نیست، این پسر تو نیست. این مصیبت نیست؟ کسی با خدا گپ زده، کسی 950 سال دین خدا و شریعت خدا دعوت کرده. آن حضرت خداوند بنده باید در کل حال، در کل احوال، در کجای گرسنه، لچه، تشنه، غم، غصه، زندان، غربت، مسافرت، این دسترخوان بی، این انبوه آدم بی، این وسیعی، این میدان، این صحبت و حلقه منصفیده را ببین. ایمان آدم کلان می شود، دل آدم وسیع می شود، چشم آدم روشن می شود، روح آدم خوشنود می شود. از آنه که بشارت حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم برادر مومن دیدن دید خدا و دین خدا، دید رسول خدا. بینگر که از کجا تا و کجا می فرستمد، آینه خدا نما می فرستمد. بینگر که از کجا تا و کجا می فرستمد، آینه خدا نما با یک روایت کتاب مقدس قرآن، آینه خدا نما با یک روایت شریعت حضرت محمد علیه السلام، آینه خدا نما با یک روایت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم رحمتا للعالمین. کسی بخواه خدا را بینه قرآن را بینه، کسی بخواه خدا را بینه حضرت محمد علیه السلام دست بگیره، دین شو بگیره. لا اله الا الله محمد رسول الله. از این کلمه همه کتاب خدا را بگیره. اگر خدا میخواهد که خدا ببیند، بینگر که از کجا تا با کجا را فرستاده من، از مشرق تا مغرب، از غرب تا به شرق، از جنوب تا به شمال، از زمین تا به آسمان، از آسمان تا عرش کرسی. دینی ورای حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم به شهادت قرآن که این دین، این کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله اصلها ثابت و فرعها فی السماء.
ریشه هاش در هفتم زمین رفته رسیده، محکم و استوار شده و شاخ هاش در عرش اعلی رفته رسیده. لا اله الا الله محمد رسول الله. کسی از این شاخی از شاخهای این کلمه، این دین، این شریعت دست داد و دست گرفت و محکم کرد و استوار کرد، او اهل بهشت گشت، او اهل رضا و رحمت گشت. برای همه حضرت خداوند فرمان کرد که بالعروة الوثقی، به دستپن، به دستگیری محکم و استوار چنگ بزنید به کتاب مقدس خدا، به دین شریعت محمد مصطفی، به کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله که اصل همه آیت قرآن از این منشأ بالای انسان، همه رحمت ها و همه فیوضات ها و همه برکات ها، همین دسترخوان از کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. در کدام ملت و مردم، در کدام دین و آیین غیر دین اسلامی خیل دسترخوان در یگان دین و ممالک و در یگان ملت و مردم سرزمین نیست. ان لا اله الا الله محمد رسول الله از پیر و جوان، از همه کسب و کار، تاجرا، مردکارا، عرابکشا، رئیسا، دیگر هنرمندا، همه همین از زیر کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله پیدا شده و سرجمعی همه ملت و مردم و همه فرزندان بابای آدم، جوان و پیر، از کلمه و برکات و فیوزات و نوری لا اله الا الله محمد رسول الله. حتی بعضی مفسرها در آیه کریمه استعیذ بالله و اشرقت الارض بنور ربها، زمین روشن شد، 18,000 عالم منور و روشن شد، درخشان شد به نور خدا. بعضی مفسرها همین نور خدا را، دین و شریعت و کتاب مقدس قرآن و نبی آخر زمان، بعضی ها گفتن بلا اله الا الله محمد رسول الله. برای همین این سرجمعی را، این سرجمعیه که در دین و آیین در کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله که هست، یگان ملت و مردم در این سرجمعی نیست. این رحمت، این شفقت، این رضا، این رحمت، این محبت، این مودت، این دوستی، این احترام، این اکرام، همه از گوشه دین و شریعت خداوندی جل جلاله به ما و شما دست رسیده. این رو بایست پاس داشت. این از پدر نه آمده، از مادر نه آمده، اگرچند الحمدلله پدر و مادران ما و شما، بابا و بیان ما و شما و همه این سرزمین ما را 100% تقریبا همه اهل ایمان و اهل اسلام، همه اهل مسلمان، اهل دین و شریعت می باشند و در طول 1444 سال از زمان پیغمبر تا این زمان الحمدلله در این سرزمین ما آن نیست شخصیتی که عقد نکاح نداشته باشه، یا پدرش جنازه نخوانده باشه، یا مادرش صلات جنازه نخوانده باشه، یا پدر یا مادر یا فرزند یا برادر یا که اهل خانوادهش شستشو نکرده و کفن نکرده و جنازه نکرده و به خاک نسپاریده باشه. نیست الحمدلله، حالا شهرت نیافته است و نیابد تا قیامت. نیست در این سرزمین همه 100% الحمدلله اهل ایمان و اهل اسلام و اهل دین و شریعت محمد علیه السلام می باشند. از این فیوزات، از این تکریمات خداوند، از این ناز نعمت خداوند بایستا که ما و شما برخوردار باشیم. تنقیصی و کوتاهی و تقصیرات خودمان در دیگران نبینیم، در دیگران نبینیم. کوتاهی و کمبودی و هر چیزی که از ما هست همون را در دیگران نبینیم و از دیگران رنجور باشیم، ناراحت باشیم، خفه باشیم، ناراحت باشیم، قهری باشیم، دیگر باشیم. خدا پناه بچه. مومن ندید به یک روایت گویا حضرت رسول الله دید، گویا کتاب خدا قرآن را دید، گویا خدا را دید، گویا شریعت را دید. یعنی دین به یادش زد، شریعت به یادش زد، خدا به یادش زد، بهشت به یادش زد، دوزخ به یادش زد. این ایوان کلان، این مسائل، این مسجد ببینی، این حیولینا، این جوان و پیر جمع شده را ببینی، این دسترخوان ناز نعمت ببینی برادران، همت ببینی. کسی را چیزی نگفته، کسی را همه الحمدلله در دین و آیین محمدی از کلمه لا اله الا الله و محمد رسول الله همه در زیر آیت استعیذ بالله انما المؤمنون اخوه. این است که مؤمنان برادر یکدیگرند. رنگ و پوست و بو و لغات و کلمات و زبانشان دیگه اعتبار نزد خدا جل جلاله نداره. او اعتبار در ملت و مردم داریشان، در سرزمین و تاریخ داریشان، در پدر و بابا و اجداد داریشان، در سرزمین داری و دولت داری و حکومت داریشان
نباشد در نزد خدا در رتبه مؤمنی و مؤمنات مسلمین و مسلمات همه با کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله به برابری. برای همین خداوند شکرگزار هستیم، از حضرت خداوند بسیار سپاسگزار هستیم، از حضرت خداوند به حرمت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین لا اله الا الله محمد رسول الله، از حرمت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله که در جمعیت ما و شما موی سفیدان و کلان سالانی که از 70 و 80 عمر مبارکشان بالا و به این رضا و رحمت خدا تا این زمان آمده و اطرافیان ما و شما و فرزندان و همنشینان و همصحبتان را تعلیم و تربیه دین و شریعت کردند، راهنمایی راه خدا و راه رسول خدا و صراط المستقیم راه قرآن کردند. خدایا پروردگارا به حمد ثنای رحمانی و به جمیع کلمات پاک قرآنی و به جمیع 114 سوره قرآن و به حرمت 113 بسم الله الرحمن الرحیم و سیر اسرار آن و علم حکمت آن دعامان قبول کن. خدایا خیر احسان برادرها را به درگاه اجابت قبول کن، ثواب و ثمره امر معروف و خیرات و احسان و بسم الله و الحمدلله و طاعات عبادات 18000 عالم به درگاه اجابت قبول فرما و به روح پاک حضرت رحمت للعالمین حضرت محمد علیه السلام اهل بیتشان طیبین طاهرین و روح پاک صحابگانشان رضوان الله تعالی علیهم اجمعین به تبعیت آیت قرآن خدایا از آنان خشنود و رضا و از جمیع امت محمد صلی الله علیه و سلم به روح پاک پدران و مادران و پیران و استادان اهل خیرات و صدقان این جمعیت مسلمان از پیر و جوان آمده برسان. خدایا برکات اهل بیت پیغمبر، برکات خدایا اهل بیت پیغمبر و صحابگان و دینداری و مسلمانی آنها را در این جمعیت و در جمله کلبه مؤمنین و زن فرزندان عطا بفرست از گوشه ایاک نعبد و ایاک نستعین. خدایا پروردگار سرزمین و ملت مانه مردم مانه خدایا در پناه عصمتت از بلاها و وباها و شکنجه ها و محنت ها و غربت ها و جنگ و جوش و بلاهای و فتنه های آخر زمان جمیع ملت و مردم و سرزمین های دنیا علل خصوص سرزمین های مسلمان نجات و مسلمان ملت و مسلمان دین و علل خصوص همین سرزمین و همین ملت و سرزمین و خدایا نگهبان باشه. پروردگارا از این جمعیت و جمیع گوینده لا اله الا الله محمد رسول الله سر تا سر عالم که در غربت، در مسافرت، در مهاجرت، در کسب کار و طلب علم دین دنیا هستند در امان عصمتت خدایا همراهشان باش و دستگیرشان باش از گوشه الا نصر من الله قریب. پروردگارا دین شریعت ما جاری بگردان، وطن و مسجد و مدارس ما نگهبان باش، ملت و مردم این سرزمین و جمیع بلاد عالم در پناه عصمتت خدایا نگهبان. فرزندان ابوالبشر آدم علیه السلام و تمام ملت و مردم دنیا را از این وبای آخر زمان خدایا نجات بده. این مرگ عام است که به سر فرزندان ابوالبشر آمده برای زندگان عبرت، برای مردگان خدایا پروردگارا خاتمه و ختم که حیات معیشت دنیاشان خاتمه داده. خدایا از این جمعیت و اهل خیر احسان این جمعیت و جمله امت محمدی هر چرا مراد است، غمی است، قصه است، درد است، علت است، شکنجه است، محنت است، حاجت است از حوایج دین و دنیا با واسطه آیات قرآن، با واسطه طاعات عبادات 18000 عالم، با واسطه خیرت خلقک و نور عرشک حضرت محمد علیه السلام و اهل بیتشان طیبین طاهرین، با واسطه صحابگانشان، با واسطه برادرانشان از انبیا و مرسلین خوبی و خیریت خاتمه را از طلبگار هستیم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشایخنا ولجميع امه محمد علیه السلام برحمتك یا ارحم. رسول الله را به خشنودی و خرسندی، به شادی و خرسندی و بخت سعادت، به نکاح صحیح مسلمانی و جفت لایق و مناسب و جفت صالح و صالحه روزی و نصیب بگردان. خدایا به حرمت دعای خالصانه و غایبانه تمام امت محمد سر تا سر عالم را علل خصوص اهل این سرزمین و ملت و وطن و مردمان و اهل این جمعیت و خاصتا اهل صدقات احسان اهل بیتشان در پناه عصمتت خدایا نگهبان باشی.
برکات زیست زندگانی، برکات روزگار، برکات 114 سوره قرآن، برکات 113 بسم الله الرحمن الرحیم، برکات نکاح پیغمبران در نکاح امت محمد و فرزندانشان و در نکاح عید جوان خدایا عطا بفرستی. و دعای رحمت للعالمین اللهم اجمع بینهما بالخیر و فی الخیر و بارک لهما. خدایا به خیر بین این دو جوان و جمیع امت محمد صلی الله علیه وسلم به حدیث مبارکه خداوندی و آیه قرآنی، آیه نکاح خدایا هر کی را جمع گردانیدی در زیر آیه نکاح و به دو شاهد به حرمت حدیث رسول الله لا نکاح الا بحضرت الشهود، نیست نکاح مگر به حاضر بودن شاهدان. خدایا نکاح صحیحی پر از برکاتی دعای عالم ارواح انبیا و مرسلین شهدا و صالحین و آیت قرآن عنایت کنی خدایا. فرزندان صالح و صالحه و برکمال سبب نصیحت و پیشوایی و سبب تربیه و نجات ملت و مردم از گمراهی و فساد، از فسق و فساد، از فجور و معصیت و نافرمانی، از گمراهی و زنا و خمار و شراب و ربا و مسکننده و غیر آن جمله امت محمد و زن و فرزندان علی خصوص این جمعیت خدایا نگهبان باشی. خدایا خالصا مخلصا جمله گوینده لا اله الا الله و محمد رسول الله را زیارت حرمین شریفین مکه مکرمه و مدینه منوره نصیب گردانی. در این دو حرمین شریفین که پاکترین و مقدسترین و عزیزترین نزد خدا در 18,000 عالم مکه مکرمه و مدینه منوره و حرمین شریفینش است. خدای پروردگار را بروی امت کشاده گردانی و زیارت جمله زائرین و حج جمله حاجین و عمره جمله عامرین و طواف جمله طائفین خدایا قبول گردان. و جمله بلاد عالم خدایا پادشاهان جهانگیر خدایا هدایت کن. خدایا تمام پادشاهان را رحم شفقت بر رعیت و بر خلقهاشان عنایت کن. تمام کره زمین خدایا در زیر سایه رحم، شفقت، برادری، دوستی، محبت، هدایت قرآن، رحمت للعالمین خدایا قرار فرما. به حرمت اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. خدایا چشم جمله پدر و مادر را نکاح فرزندان پسران و دختران را دیدن قطعی روشن بگردان و بر روز شادی و خرسندی فرزندانشان مثل معلم دادرمان برسان خدایا. اللهم ارحمنا واغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشایخنا ولجميع امه محمد علیه الصلاه والسلام برحمتك یا رب.